من امیرعلی هستم. اینم دوستم نازنین زهراست. ترکیب ما دوتا میشه نازلی. ما یه روحیم در دو بدن. داستان ما از جایی شروع شد که حسود بخیل جادوگر یهو اومد سراغمونو به خاطر اینکه ازمون خوشش نمی اومد ما رو جادو کرد و فرستاد به یه دنیای دیگه. اول کار یه خود جا خوردیم، ولی وقتی بیشتر با اون دنیا آشنا شدیم فهمیدیم که فرق زیادی با دنیای خودمون نداره. مثلا اونجا هم آب و برق زار تو زود قطع می شد و اکثر مردم 8شون گرو 9شون بود و دلالی و کلاهبرداری بیداد می کرد. قطعی مداوم برق باعث شد تلویزیون حسن یا همون آپتین بسوزه. اون بیچاره هم چون آه در بساط نداشت مجبور شد گاوش یا همون باباشو ببره شهر رو بفروشه. ما وسط راه با حسن آشنا شدیم و تصمیم گرفتیم باش بریم شهر. ولی بین راهی دلال 7 خط که رفیق گرمابه و گلستان بر و بچه‌های ناز اکوسیستم و برادران قاچاقچی خودشون بود، گاو حسن رو با چرب زبونی ازش گرفت و به جاش 5 تا شیت کوین بهش داد. خلاصه بعدش دیگه نفهمیدیم گاو حسن چجوره. به محض اینکه با حسن برگشتیم خونشون فهمیدیم رمز ارزها قلابیه. مادر حسن هم وقتی این رو فهمید از شدت ناراحتی شیت کوین ها رو که توی موبایل حسن بودن با گوشی پرت کرد وسط باغچه. اون شب بارون شدیدی بارید. فرداش از توی موبایل حسن یک گیاه گنده سبز شد و زمین رو سوراخ کرد. وقتی خوب دقت کردیم متوجه شدیم که ته اون سوراخ موش گنده خبراییه. واسه همین تصمیم گرفتیم بریم اون پایین تا ببینیم چه خبره. ته سوراخ موش خیلی وسیع بود. بعد از اینکه با هم مشورت کردیم تصمیم گرفتیم تمام سوراخ سنبه‌های اونجا رو بگردیم. کلی راه رفتیم تا به یه راهروی زیرزمینی شبیه غار رسیدیم. انگار از ته اینجا صدا میاد. بریم ببینیم چه خبره. آره بریم. وقتی به ته غار رسیدیم 2 نفر رو دیدیم که داشتن با هم حرف میزدن. اونجا واسه خودشون کلی دم و دستگاه رو انداخته بودن و حسابی کیفشون کوک بود. نمیدونم چرا چند روزه که مزاجم به هم ریخته. وقتی میرم بیت خلا واسه قضای حاجت زیاد بهم خوش نمیگذره. خلاصه یکم التماس دعا دارم. عنایت داری برادر؟ یه لیوان از اینایی که رو میز گذاشتم بزن به بدن، تو یه چشم به هم زدن مشکلت حل میشه. مثل آب رو آتیش میمونه حاجی، شفا دادنش ردخور نداره. میترسم یه وقت رودل کنم. حوصله ندارم طبق معمول برم خارج واسه دوا درمون. اصلا اینا چی هست؟ همون خون مردمه که کردی تو شیشه؟ استغفرالله برادر، تو هم که داری مثل مستکبرین و منافقین و خودفروخته ها نشر اکاذیب میکنی. شیشه کدومه؟ تو اصلا رو این میز شیشه میبینی؟ فقط پارچ داریم و لیوان. بی بصیرتی این حقیر رو عفو کن برادر. حق با جناب عالیه. هیچ وقت نباید اذهان عمومی رو تشویش کنیم و با فتنه‌گران و جواسیس هم صدا بشیم. و من الله توفیق. احسنتم حاجی که بصیرت خودت رو در همه حال حفظ میکنی و همیشه با مستکبرین و معاندین زاویه داری. حالا یه لیوان از این بزن که روشن چی؟ این 2 تا دیو ته این سوراخ مش چی کار میکنن؟ ببین چه دم و دستگاهی هم واسه خودشون راه انداختن. انگار اینجا لونه شونه. شما اینجا بهشون میگین دیو؟ توی دنیای ما یه اسم دیگه دارن. چه سوروساتی، چه زرق و برقی، چه بروبیایی. غار نگو، بگو کاخ باکینگام. چه اعتماد به نفسی هم دارن با این ریخت و قیافشون. اون ماسک هایی که پشت سرشونه چیه؟ به نظر میاد ماینره. احتمالاً باهاش رمز ارز استخراج میکنن. یعنی همون شیت کوین؟ نه بابا، اینا تو کار استخراج اصل کاری هن. ورژن قلابی مال بقیه است. 100% دارن بیت کوین استخراج میکنن. از شکل ماینرها قشنگ مشخص کارشون چیه. پس اون شیت کوینای قلابی رو میندازن به ما بدبخت بیچاره ها و خودشون بیت کوین پارو میکنن. خدا بده برکت. راستی این ماینرها به برق وصله؟ آره دیگه، بعیده بتونن با باتری توکل و ژنراتور توسل کار کنن. پس بگو چرا برق ما هیچ چپ و راست میره؟ این همه دم و دستگاه کلی برق لازم داره واسه کار کردن. دیگه از قدیم گفتن هر کی ماینرش بیش برقش بیشتر.
هی پیس پیس با شمام. هی پیس پیس حواستون کجاست؟ من اینجام. صدام رو میشنوین؟ یه دقیقه اینجا رو نگاه کنین، باتون کار دارم. اونجا رو ببین، مثل این که اون گربه با ما کار داره. آره انگار داره ما رو صدا میکنه. جونم پیشی جون، با ما کار داشتی؟ آره چه خوب شد که اومدین اینجا. شما اولین کسایی هستین که بعد از مدت ها میبینم. اگه اشکالی نداره 4 کلمه باهاتون حرف داشتم. ما همونجا پشت تخت سنگ ها ایستادیم و یواشکی به حرفای گربه گوش دادیم. تفلکی کلی درد دل داشت، ما هم سر تا پا گوش شدیم که ببینیم چی میگه.